باب إزالة النجاسة وبيانها. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا، قال لا. أخرجه مسلم. انس بن مالک رضی الله عنه روایت میکنه میگه سوال شد از رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الخمر، از شراب سوال شد. تتخذ خلا که جور می شود سرکه، یعنی کسی را سرکه اول شراب باشه با سرکه جور شود، جایز است که از استفاده کنیم؟ قال، گفت پیامبر لا، نه. اخرجو، یعنی استفادهش حلال نیست اگر که شراب سرکه شود. یا کسی جورش کنه، البته کسی شراب سرکه جور میکنه، عمل میکنه. اخرجو مسلم، امام مسلم میره روایت کردگی و نقل کردگی است و شما میفهمین که حدیث بخاری مسلم صحیح می باشد همیشه. دیگه کتاب های حدیث سنن که باشد، ترمذی، ابو داود، نسائی، ابن ماجه، باز اونجا باید سندش توضیح داده شود که صحیح است یا نه. دو ضعیف و صحیح است، اما در این دو کتاب ضعیف وجود نداره. اگام حدیث اختلاف است ولی اوش هم صحیح است. ازاله نجاست و بیانش. نجاست دور کردن چه قسم دور شود؟ در این حدیث پیامبر صلی الله علیه وسلم می فرماید که توضیح حدیثی است که سوال شد از رسول الله، سوال کننده بیان نشده که سائل کی بود، کی سوال کرد، اما میگه که سوال شد. لیکن در روایت ابو داود و احمد ابن حنبل آمده که ان ابا طلحه سأل النبی، این ابو طلحه بود. ابو طلحه سوال کرد از رسول الله صلی الله علیه و سلم ان ایتام و رسول خمرن، یتیمایی که به میراث مانده برشان شراب، یعنی پدر و شیعهشان که وفات کرده ورثه‌شان بعد از اینا شراب میراث مانده، چی کنن؟ این را بفروشن نفروشن؟ چون که اونجا کافران بود استفاده میکرد. فقال النبی صلی الله علیه وسلم احرقها، پیامبر صلی الله میگه برش گفت که بریزان او را، اسپرت تو شرابه، یعنی استفاده نمیشه. قال، گفت افلا اجعلها خلا، آیا ما ای را سرکه جور نکنیم؟ با سرکه باز فروخته میشه و خرید میشه که شراب سرکه جور شود. پیامبر صلی الله علیه و فقال، گفت لا، نه، سرکه جورش نکنین. خمر میگه، از خمر سوال شد. خمر چی را میگه؟ این خو کلمه عربی است، در قرآن آمده یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. خمر و شراب اینا پلیتی عمل شیطان. میگه ما اسکر العقل، آنچه که نشه میکند عقل را، عقل نشه میکند. من عصیر کل شیء و نقی، جوس هر چیز و او که نقی میشه، پاک میشه و جوش میخوره. عصیر کل شیء سواء کان من العنب، برابر است از انگور باشد، او تمر خرما باشه و غیرهما، یا غیر از این، مثلا جو باشه، جواری باشه، گندم باشه، عسل باشه. یعنی چون که اینجا در اختلاف است، مذهب احناف میگه که تنها از انگور می باشد شراب که هم بجوشه و باز کفش بیرون شوه. بعضی میگه که بجوشه هم صحیح است، دیگهش میگه شراب گفته نمیشه و مجازن گفته میشه. اما اوطور نیست، در حدیث میاد که از همی چند چیز در او وقت، یعنی از جو شراب جور میکردن، از عسل جور میکردن، از خرما جور میکردن، از گندم جور میکردن. 6 قسم گفتگی است. یعنی والی هم که در دنیا زیاد از انگور یعنی استفاده میکنن، همی فعلا همی کافرها، کشورهای غربی و شرقی کمونیست و این کاپیتالیست ها از همی است. تو تخذو خلن که گرفته شود سرکه، مراد با اتخاذش اینجا پیامبر میگه تو تخذو، یعنی جور کرده شود. بدست علاجش است، یعنی جور کردنش است که خودت ایرا قصدن جور میکنی حتی تصیر خلن تا که سرکه میشه. بعد ما تشتد و تقذف الزبد، بعد از اینکه سخت میشه میجوشه و نمو کفش بیرون میکنه. و این چطور است؟ این تو تخذو و ذالک بوزشین، یک چیز دو میپرتی میمانی، یک چیز مثلا پیاز میپرتی و به سرکه تبدیل میشه، یا خبز نان میپرتی، یا خمیر میپرتی، یا مثلا بعضی ها میگه نمک میپرتن و مختلف چیزا، یک چیز دیگر دو میپرتی. یا این که نقلش میکنه در سایه است، در آفتاب میاره، بازو تغییر میخوره شراب بودن، یا در آفتاب بوده شراب شده در سایه میاریش، این قسم تغییر میاره. این حال ایست که کسی خودش تغییرات بیاره، در این حدیث پیامبر گفته که جایز نیست استفاده شود.
اما ای که اگر خودش سرکه شود بازو گپ شپ بعدا بیان میکنیم که بدون از اینکه انسان دو دست بزنه خودش سرکه شود از او جایز است. باز میگیم آیا خمر نجس است یا پاک است؟ اینجا یک سوال پیدا میشه، چون که در قرآن آمده یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، پلیتی است. در اینجا علما اختلاف دارند در نجاست و پاک بودنش، دو قول است، یعنی دو فتوا و دو نظر است. علما یعنی مجتهدین، ائمه مجتهدین، صحابه و اینا. قول اول است که انها نجسه، میگن این نجس است، پلیت است. پس نجس که باشه، یعنی اگر در کالایت خورد لباس در نجس میکنه. اینا اگر نجس بگویمش با اوتا عطرایی که دو چی را میپرتن نه شراب ایتایل الکل و اون کالا را نجس میکنه. وقتی که نجس بگویمش، یعنی این نجسایی که عطرایی که اکثرش فشارکی است، یعنی می اکثر شراب دارن ایتایل الکل، به خاطر که میگه او را حل میسازه. اینا دو قول است. قول اول چیز میگن نجس است، این نظر کی است؟ هذا مذهب الائمه الاربعه، چهار مذهب اهل سنت، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک، شافعی، احمد ابن حنبل. این چهار مذهب میگن که نجس است و غیر از اینا دیگه هم علما مجتهدین است. و از جمله علمای بعدی که آمده بسیار شهرت داره، شیخ الاسلام ابن تیمیه، یا میگه که نجس است. دلایل میاره، میگه راجع نیست که نجس است. و شنقیطی از جمله علمای معاصر ایضاح القرآن و تفسیر ایضاح القرآن داره، بسیار عالم کلام است. در رومانیا سلبانیا اینجا زندگی میکنه. و ابن باز رحمه الله، ابن باز یعنی یک مفتی اعظم سعودی بود، عربستان سعودی، الله با کلشان رحم کنه. اینا راجع ترجیح دادن که نجس است. دلایلشان چیست؟ یکی که میگه الله در قرآن میگه یا ایها الذین آمنو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، یقینا ای مؤمنین خبردار، ایمان از شما تقاضا میکنه که از این چیزا اجتناب کنین، خمر، شراب، میسر، قمار زدن با انواع و اقسامش، انصاب بتا را عبادت کردن، یا درگاه ها چیزایی که نصب میشه و شکل نداشت تو را جور میکردن، با دور عبادت میکردن. درگاه یعنی قبر هر چی کرد. و ازلام یعنی نمو تیرهای فالبینی، فال میدیدن یا قسمت معلوم میکردن که بر تو چقدر میرسه، تیر شور میدادن. یا فال میدیدن که او شور میدادن در این طرف بریم در مزار یا نریم. مثلا قندار اگه نیمی آمد لا با نمیرفتن، اگه آمی آمد باز میرفتن. این تو کارا میکن دیگه. رجسون پلیتی است، نجاست است، من عمل الشیطان، عمل شیطان است، فاجتنبوه، اجتناب کنین، لعلکم تفلحون، تا اینکه شما کامیاب شد. یعنی اینجا سعی کنین. فقط سم الله الخمر رجسا، میگه الله اینجا خمر رجس گفت و رجس نجس است. رجس که است؟ نجاست، نجس، ناپاک میگه. باز اینجا یک سوال پیدا میشه که خیلی اگه شراب نجس باشد حقیقتش نجس است یا حکماً؟ میگه نه، حقیقتاً یعنی ذاتش نجس. اگه ای تو باشه خیلی قمار چی میگی؟ قمار ذاتش اونمو اگه قطعه است همین چیزا نجس است، یا اگه کمسایی میگه چی هر چی کرد؟ میگه نه. باز اینا می چهار مذهب کل همی علما میگن که قمار، همو وسایل قمار او خودش نجس نیست، به اجماع میگن نیست. انصاب چی میگی؟ نمی درگاه مثلا یک بت اسیس جور شده مردم عبادت میکنه یا قبر است، اگه سرمو دست زدی نه نجس میشه دستت، میگنی وام نیست. وام خود ذاتش نجس نیست ولی حکما نجس است که حرام است عبادت پیش. باز اگه پرسان کنی از لام همی تیرایی که فال میبینن، یا پیش هم بتا خودن چند تا تیر مانده بودن، بعد میگه 3 تا، بعد میگه 6 تا. ایره چی میگی؟ میگه او هم میگه حکما نجس است، حقیقتا نیست. فقط شراب هم میگن که اینی میشه یک ذره باز دیگه کسایی که باز میگن حلال است، یک دلیلشان همیست. قسمی که شما میگین او 3 دانه نجاستش حکمی است، یعنی که حرام است، حقیقی نیست. شراب هم میگن نجاستش حکمی است، حقیقی نیست. در قول دوم بیان میکنیم. میگه و ذالک ان ثلاثتها قد خرجت بالاجماع، میگه و 3 اولش که است او خارج شده نجاست به اجماع، یعنی اجماع صحابه ائمه مجتهدین است که اونا نجس نیستن، اونا نجس نیست. 3 اولش نه، یک شراب نجس است، میسر، انصاب، ازلام نجس نیست. 4 چیزا نه در اینجا گفته الله.
قال الشنقيطي میگه یفهم من هذه الآیه، یعنی نظرش که میست که حرامه، از این آیت میفهمیده میشه ان الخمر نجسة العین، خمر که است عینش یعنی ذاتش وجودش نجس است خود و نمو. چرا؟ لأن الله تعالی قال اینا رجس، بخاطر الله گفته که اینا رجس. رجس که در کلام عرب کل مستغذر، چیزی که نجس باشه، بویناک باشه، تعفن نفس او را بد ببره، اونو را میگه. و یک دلیلی و دیگه ولی قولی تعالی، الله در قرآن میگه و سقام ربهم شرابا طهورا، الله می نوشاند به جنتیا در جنت ربشان شراب یعنی خمر طهورا که بسیار پاک می باشه. میگه شنقیطی میگه لأن وصفه لشراب اهل الجنه بأنه طهور، میگه الله شراب اهل جنت، کسایی که در جنت میره گوی طهور است، پاک است. این از این فهمیده میشه که یفهم منه ان خمر دنیا لیست کذلک، شراب دنیا قسم نیست، یعنی شراب آخرت طاهر گفته. و مما یؤید هذا، میگه آنچه که تایید میکنه این گپ ما را، ان کل الاوصاف التي مدح الله بها خمر الاخره منفیه نمخن، تماما صفاتایی که الله صفت کرده شراب آخرت منفی است از شراب دنیا. یعنی شراب دنیا که است کدام صفاتایی که در شراب آخرت هست در دنیا نیست. مثلا الله در قرآن میگه لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون، در اینا شراب داده میشن لا فیها غول، نمی باشد غول یعنی چی را میگه که عقل چیز بکند، خراب بکنه، عقل که از نشه بکنه، اینطور نیست که عقل از بین ببره. در این شرابا که نشه شوی عقلت میره، مست میشی و میزنی و میکشی و بدماشی میکنی، هر کار دیگه نمیفهمی، حتی زنا میکنه، حتی بعضی هم که زیاد میخوره محرم خودمون هم میشناسه، قطع محارم خود زنا میکنه، محرمش یا خواهرش یا مادرش یا این تو کسا. یعنی دو عقل غولی که انسان عقلش از بین میبره. ولا هم عنها ینزفون، و دیگه اینها ینزفون یعنی دلبد نمیشن. این شرابا را که بخوری بسیاری اوقات خصوصا کسایی که نو باشه دلبد میشه، نان خورده باشه پس میگردانه، قی میکنه یا استبراق میگه این میکنه. و که قول تعالی لا یصدعون عنها ولا ینزفون، الله در قرآن میگه لا یصدعون عنها، یصدعون یعنی سردرد نمیشن از جهت شراب آخرت. مصداد دردی را میگه که در سر میاد، سردرد نمیشه. این شرابا سردرد هم میکنه انسان. و لا ینزفون دیگه دلبد نمیشن. و ممتو بوی هم میته، بد بوی بازا که ببینی بعضی ها بعد از او میگن که نخود استفاده میکنیم ایتو قصه شرابی ها را چرا گفتم نخود استفاده، میگه بخاطر که بد بوی میشه دان. دیگه حدیث ابی ثعلبه این میگه شراب اهل جنت الله توصیف کرده، از این فهمیده میشه که این شراب اینی گپا را داره و نجس است، تو استنباط میکنه اگر که صریح نیست. و دیگه حدیث ابی ثعلبه خوشنی سابق است که در روایت ابو داود آمده انا نجاور اهل الکتاب، نه قبلا ما شما خواندیم که ابی ثعلبه گفت که ما همسایگی داریم با اهل کتاب یهود نصارا و هم یطبخون فی قدورهم الخنزیر و یشربون فی آنیتهم الخمر، اونا پخته میکنن در دیگایشان خنزیره و در ظروفشان شراب میخورن. آیا از این ظروف دیگه از یا ما استفاده کنیم نکنیم؟ و پیامبر صلی برشان گفت که بشوین باز استفاده کنین. نه میگه این از این فهمیده میشه که پیامبر گفته بشوین. و دلالت است که ان رسول صلی الله علیه و سلم امر ابو ثعلبه خوشنی، رسول الله می امر کرد ابو ثعلبه خوشنی را و قومش به غسل اوانی، شستن ظروف اهل کتاب، همون ظروفی که دوا پخته میکنن خنزیره و مینوشن دو ظروف شرابه. گفت که بشوین. از این فهمیده میشه که اگر نجس نمیبود میگفت نمیگفت که بشوین. و دیگه ای که الله یستعملوها الا اذا لم یجدوا غیرها بعد، دیگه گفت که استعمال نکنن مگر ای که غیر از را پیدا نکنن. و اگر دیگه ظروف بود مسلمان از استفاده کنن، ظرف خوراک و ظرف آب و جوس اینا. اگر پیدا نشد ظرف کافر بود، مثلا گیلاسش بود، جگ بود، هر چی که بود، باز از او استفاده کنین، آب بنوشین یا نان بخورین بعد از اینکه میشوین. این حال امر به غسلش میگه که پیامبر گفت بشوین، دلیل و نجاستها، این دلیل است که این نجس است. و استدلوا من العقل من ثلاث، دلیل عقلی هم میگه ما داریم، خود دلایل نقلیش از قرآن و حدیث بود، دلایل عقلی هم داریم. دلیل عقلیش چیست؟ سه دلیل میگه داریم. اولش که ان الخمر شیء حرم تناوله من غیر ضرر فکان نجسا کالدم، میگه شراب چیزی است که حرام شده استفادهش بدون ضرر،
یعنی اگر که ضرر نرسانه بازم حرام است. فکان نجسا، پس این نجس است، مثل خون واره. خون که نجس است ایام نجس است. و دیگه قیاس با کلب میکنیم، میگه سگ، سگ تغلیظاً و زجراً به خاطر سختی و منع، مثل سگ نجس است گفت که دانش می آید ششته شود، نه ایام تو. و سیومی که من تمام تحریمها و کمال رد عنها الحکم بنجاست حتی یتقذر عبده. از تمام تحریم چیز که حرمتش کامل شود و کمال رد شود به بگوییم که نجس است، حکم به نجاست شود. یعنی تا که مردم دور شود از، اگر بگوییم نجس نیست یعنی مردم منع نمیشن. حتی یتقذر العبد، تا که انسان میگه او را بد ببره، یعنی نفرت بکنه، نگاه فطرتا او را بد ببره. اگر بگوییم پاک است میگه برو پاک است دیگه، یک نشه میکنه حرامه. فکیف فیکف عنها قربنا، یعنی و بند بکنه تی نزدیک شدن ما را، یا نزدیک شدن مردم. و بین نجاستی و شربن به تحریم، یکی به نجاست بگویم ذاتش نجس است، نزدیک دیگه ای که حرام است ننوشه. حکم به تحریمش واجب میکنه نجاستش، میگم که حکم شد که حرام است. این خو یعنی 4 مذهب و این گپا هم در مجموع امام نووی گفته و دلایل و شنقیطی هم بیان کرده. قول دومی است که انها طاهره لیس بنجسه، یعنی کسایی که باز میگن که عطرایی که شراب استفاده میشه این ممنوع نیست، اگر که شراب داره به خاطر این شراب نجس نیست، خوردن شراب است، استفاده در بدن جایز است. باز میگن که می عطرایی که پف میکنینی شراب داره، عطرایی که تیت میشه در بدن، او میگه پاک است. انا طاهره لیست بنا، این پاک است نجس نیست. این نظر کی است؟ فتوای کیست؟ از علمای مجتهدین. و هذا قال بی ربیعه ای که از جمله مجتهدین بود و علمای تابعین تابعین تیر شده، یعنی قرن دوسه. و لیث بن سعد یا من جمله مجتهدین بود. مزنی صاحب شافعی، امام مزنی یک عالم بسیار کلان تیر شده، هم مجتهد بود ولی خود منصوب به سوی امام شافعی میکرد و که ما در مذهب شافعی هستیم. اجت ترس دو وقت یک ذره مذهبی یا ترس و لرز بود، کسی اگر میگفت که من مذهب بیرون هستیم اگر مشکل برش پیدا میشه. و رجح الالبانی، دیگه شیخ البانی هم میره ترجیح داد، یعنی از جمله علمای معاصر شیخ البانی بسیار محدث کلام یا میگه که نجس نیست، میگه نجس نیست، پاک است، شراب ذاتش پاک است و نجاست با آیت پسان جواب میگن. شیخ محمد ابن عثیمین رحمه الله یکی از علما و مفتیای کلان سعودی است و در القصیم زندگی یا میگه که نجس نیست، یعنی اینجا بسیار علماست. دلایلشان چیست؟ میگه که حدیث انس بن مالک قال كنت ساقي القوم يوم حرمت الخمر في بيت ابي طلحه. انس بن مالک میگه من ساقی قوم بودم، یعنی شراب می آوردم در روزی که شراب حرام شد در خانه ابی طلحه. میگه شراب می آوردم توزیع میکنم، فاذا مناد یناد، ناگهان یک آواز کننده آواز کرد، یعنی یک انسان یک صحابی آمد پیامبر روانش کرده بود، آیت نازل شده بود. فقال، گفت که اخرج فانظر، میامر گفت ببین چی گپ است. می فخرجت فاذا مناد ینادی، بیرون شدم دیدم که یک صحابی صدا داره الا ان الخمر قد حرمت، خبردار شراب حرام شد. در وقت که آیت نازل میشد، یعنی آیت خوان که یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه، اجتناب کنید. این آیت که آمد با پیامبر اعلان میکرد و رئیس دولت هم بود، یعنی ممنوعش میکرد و کسی با استفاده میکرد جزا میدادش. شراب حرام شدگی است. میگه اعلان کرد که ان الخمر قد حرم، خبردار شراب حرام شد. قال فخرجت فی سکر مدینه، ما فجرتا، جاری شد می در کوچه های مدینه. می قدر صحابه یعنی دیندار بودند که میگفت حرام، کلشان دیگه اگر مشق بود، شراب بود، اگر چاتی بود، اگر ضرب بود، کوزه بود، کلشان اعلا کردند شرابا را در کوچه های مدینه. از بیرخانه میکشیدن در کوچه اعلام میکردن و در کوچه ای هم نبود که جوی بوده باشه، جویا و اونم در روی کوچه اعلام میکردن. فقال لی ابو طلحه اخرج، میگه ما که او که شنید، می ابو طلحه مرا گفت بیرون شو فحرقها، یعنی میخواست که رسول بریزان او سپرتش بیرون شو، او سپرتو. می فحرقتها، میره بیرون شدم و ریختاندم موسی انداختمش. متفق علیه، یعنی را امام بخاری و امام مسلم نقل کردگی سی حدیثه. پس اینال شیخ ابن عثیمین چی میگه؟ و طرقات المسلمین لا یجوز ان تکون مکان لاراقه النجاسه،
رعای مسلمان جای نیست که جای به ریختاندن نجاست باشه. اگر شراب نجس می بود خب پیامبر صلی الله علیه و میگفت که کار نکنین، در جای پرتین که کالای مردم نجس نشه. ولی هذا یحرم علی الانسان ان یبول فی، به می خاطر حرام است که انسان بول بکنه در راهها، به خاطر که نجس میکنه لباس مردم، در راه مردم بول و غایط نکنی. او یصیب فی نجاست دو بیفته حرامه. ولی که پیامبر صلی الله علیه و چیز نگفت، از این فهمیده میشه که ذاتش نجس نبوده. و یک دلیلی دیگه دلیل وقال ابن از عبدالله ابن عباس است که ان رجلا اهدى لرسول الله راویه خمر فقال له رسول الله هل علمت ان الله قد حرمها؟ فقال لا. فصار انسانا فقال له رسول الله بما صاررته؟ قال امرت ببيعها فقال ان الذي حرم شربها حرم بيعها. این حدیث هم امام مسلم نقل کرده، حدیث صحیح است. دوم دلیل از جایی است که میگن شراب طاهر است، ذاتش نجس نیست. میگه یک مرد اهدی لرسول الله صلی الله علیه و توفه داد به پیامبر صلی الله علیه و راویه خمر، یک مشک شرابه، یک مشک شراب، یعنی مشکای مختلف می بود. فقال له رسول الله پیامبر صلی الله علیه و گفت هل علمت ان الله قد حرمها؟ او برش توفه آورده بود، نمیفهمید که حرام شده، فکر میکرد که حلال است. گفت چی آوردی؟ گفت شراب است، این برات آوردیم یا رسول الله توفه. و مردم برای پیامبر توفه می آوردن، اگر که پیامبر صدقات نمیگرفت اما توفه میگرفت. و در حدیث می پیامبر می اتحاد و تحاب و توفه ببرین، محبت در بینتان ایجاد میشه. میخوای محبت یک کسی رو جلب کنی، فامیل از استاد یاس برش توفه ببری و زیادتر محبت میشه و این فهمیده میشه علامه محبت است. پیامبر میگه برش گفت که هل علمت، آیا میفهمی که الله را حرام کرده، این پیر به ما توفه آوردی؟ قال گفت لا، نه خبر نیستم یا رسول الله، کی حرام شده؟ بعد از اون میگه یعنی فهمید که حرام شد. فصار انسانا، یک کس دیگه کتیش بود، فصار یعنی سارج به معنی ازی که آیسته و پنهان در گوشش گپ زد، پنهانی در گوش از او یک گپ زد. فقال له رسول الله بما ساررته، با چی کتش گپ زدی؟ این در گوش چی گفتی؟ پسپسا کرد در گوش از او. قال این میگه ما گفتم امرتو ببیع، گفتم موسو ببری بفروشش، این تو گفتم، یعنی که با پیامبر می آمد برو بفروشش دیگه. فقال پیامبر گفت ان الذي حرم شربها، او ذاتی که حرام کرده نوشیدنش، حرم بیعها، فروختنش هم حرام کرده، یعنی اجازه نداری که بفروشی. بعد از اون میگه گفت سکو چقدر یا عمل میکردن دیگه، گپ نزد که بریزانش. ففتح المزادة، میگه مشکه دهنش باز کرد، حتی ذهب ما فيها کلش، اموجه کلش ریختان، یعنی چپش کرد و کل اموجه دم پیش روی پیامبر صلی الله علیه و ایرام عظیم میگه فهمیده میشه که هذا به حضرت النبی، یعنی عمل به حضور پیامبر شده. ولم یقول له اغسلها، نگفت که بشوی ظرفش بشوی یا چرا این کار کردی، ما رو پا نجس کردی، پای ما رو نه وسپر تو، این گپ نگفت. و هذا بعد التحریم بلا ریب، و دیگه بدون شکی بعد از حرام بودن این کار شده. از این فهمیده میشه که واقعا یوم دلیل قوی است که ذاتش نجس نیست، و نجس که است یعنی حکم شد به حساب حرمت. و دیگه ولی ان الاصل فی الاشیاء الطهاره، اصل در اشیاء خواندیم طهارت است، پاکی است، که والذی خلق لكم حتی یقوم دلیل علی النجاسه، تا که دلیل صریح به نجاستش موجود شه. و اینه خب میگه جواب از آیت چی میگین؟ خیلی که آیت گفته انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس، اینا چی میگین که آیت الله گفته رجس نجست؟ میگه به یقالی که بیان المراد ان نجاسه، مراد به نجاست که دایت است، هدف از است که نجاست المعنویه للحسه، نجاست معنوی است به چشم ده، نه حکمی و نه حسی. حسی یعنی که ذاتش نجس باشه، به چشم دیده شد. چرا؟ به دلیل ازی میگه انها، خوبی جام دلیل میگه که اینمی خمر قرنت یک جای آورده شده بالانصاب والازلام والمیسر، با بتها، با تیرهای فال و با قمار، آلات قمار. و نجاست هذه معنویه بالاجماع، یعنی این سه چیز نجاستش با اجماع ائمه اربعه، امامای چهارگانه اهل سنت و مجتهدین، همایی که میگن شراب ذاتش نجس است و میگن این سه چیز نجاستش حسی نیست، معنوی است. وقتی که میگه او معنوی است، شراب هم همونطوره. چرا شراب شما مستثنا میکنین که این نجاستش عین است؟ با کدام دلیلی کار میکنین؟ میگه از این فهمیده میشه که اونا نجاستش معنوی بود، او سه چیز این هم ذاتش نجس نیست، حکما نجس است. خب والمیسر و نجاست آدم،
خب اینا ای خود دو نظر شد. پس اینا یعنی گفتن از علمای معاصر که ذاتش راجح چی است؟ راجح بعضی میگه او، بعضی میگه او، والله علم دیگه. ما خواهل گب نمیزنم، ولی هر کس میتونه که به اساس دلیل یک چیز ترجیح بده. بسیار محدثین محققین یعنی کمی هم هست از امی علمای آسیا هم هست ایسو در سرزمین های ما شما پاکستان اینجا، یا میگن که ذاتش نجس نیست، یعنی امی را ترجیح دادن. ما بسیار محدثین محققین دیدیم. و راجحی مگر که می قول جمهور است، یعنی باز میگن که دلیل جمهور چیست؟ از اینکه پیامبر صلی الله علیه و مثلا شرابا پیش روش ریخت در رای عام مردم، شما چی دلیل دارین؟ نه اگر نجس می بود چرا پیامبر چیز نگفت؟ بازوا میگن که جواب از ریختاندن صحابه در رای عام مردم، قرطبی میگه که جواب ان صحابه فعل ذلك، صحابه کار کرد لانه لم یکن لهم سروب، میگه به خاطر که اینا جوی نداشتن ولا بارون چا نداشتن دیریقونه ها که در اونجا پرتن، میگه جوی نداشتن چا نداشتن چقری نداشتن. غالب میگه احوالشان نیست که انم لم یکن لهم کنفن فی بیوتهم، دیگه کنف یعنی هم یک کناراب همی که میگن کناراب که میگن چی میرن باول و غایت، ای توی چیز هم در خانهایشان نبوده، میگه دور میرفتن، میگه گام تایش داشت یا اینطور میگن. و دیگه و نقل الی خارج المدینه، اینجا سوال پیدا میشه خیلی گپا نبود چرا نبردن از راه عام او سپرتن؟ میگه نقلش بردن این چیزا به خارج مدینه فی کلفتون دی تکلیف بود و مشقت بود، و الزم منه تاخیر ما وجب الفور، واجب میشد تاخیر آنچه که واجب بالفور کار کنند. ولی دیگه قدر قوی نیست که از تا اونجا بردن چرا تا وقت خود نمیگیرد راه کم میوتسونش کو باز پرتش نه از راه عام مردم. میگه نی تاخیر در حکم میامد که الله گفت حرام عاجل باید هم کارا بکنی، ولی قلب انسان نمیتونه که به این گپ اعلان کنه، یعنی یک جواب قوی شده نمیتونه به او کار. و دیگه و ایزن میگه فإنه يمكن التحرز منها، امکان است که انسان خود از او نگاه کنه. چرا؟ فإن طرق المدینه واسعه، راهای مدینه بسیار فراخ بود. ولم یکن الخمر من الکثره، میگه خمر و شراب هم از کثرت نبود، بیایست تصیر نهرن، اقامه زیاد نبود که نهر جاری شود یا ام طرق کلش شامل شود، بل اینما جرت فی موازین یسیر، جاری میشد در جای کم. یمکن تحرز میگه ممکن بود، اگر که صحابه میگه که جاری شد یعنی جوی واری حرکت کرد، این میگه نه او کم بود زیاد نبود. هذا ما یصل فی ذلک من فایده شهرت عراقتها، دیگه میگه در یک فایده ای بود که ریختاندنش در راه مدینه مشهور شود، مردم بفهمه. لیشیع العمل و علی مقتضی تحریم یا مثلا، تا که عمل به مقتضای تحریم شایع شود که تلف کنه، تلف او سپرتن یعنی استفاده نکنه. و انه لا ينتفع بها، و ازی نفع گرفته نمیشه، فروختام نمیشه. و تتابع الناس و توافق الارض، مردم میگه این کار کرد موافقت کرد. خب اینا الجامع لاحکام القرآن علامه قرطبی دلایل گفت. اما دیگه ما گپ نمیزنم که چطور چنان، والله علم که اینجا ما الحکم اذا تخللت الخمر بنفسها. خب پس فهمیدیم که دو نظر است دیگه. ما گفتم زیاد محدثین میگن که نه ذاتش نجس نیست، وقتی که ذاتش نجس نباشه اینا اگه کسی از وعطرهایی که ایتایل الکل داره استفاده میکنه او را گفتن نمیتونیم که نجس شدی برو بشینی یکم تو میگه او را دیگه گفتن نمیتونیم، به خاطر که اختلاف هم ما تکم تخفیف میشه. و اگر یک کسی باز او دلایل برش قوی بود مذاهب اربعه و این باز میتونه که او را تحقیق کنه که آیا اینمی عطری که من استفاده میکنم ایتایل الکل داره نداره، و بسیار یک جنجالی است دیگه. مجبور و عطرها را او تحقیق از او از کجا پیدا کنن چطور کنن، و بعضی میگه در خود از اون نشته شده که اسکی الکل داره. خب و او را می الکل که نزنه مو تو چی نمیشه، خوب پی تو ذوب نمیشه، فشار نمیته که تو خیز بزنه، اگه او تو آب واری چی میشه، و نور که میپرته تو باز خیز میزنه. شما این تابال این کسایی که مذهبیستن مثلا در 4 مذهب اینا و حنفی شافعی هم زده میرن خبر نیستن که چی گپ ده عطر است میگن، در حالی که در شراب و شراب هم به نظر مذهب صاحب مذهب نجس است و تو چیز نجس در بدن زید باید بشوی. نماز هم میخوانند دیگه، اون نماز شام و نمیشه مگری که نفهمه یک جنجال است دیگه. نه ما الحکم اذا تخلت الخمر بنفسها، حال دیگه من گپ نمیزنم چون که طرف 4 مذهب اسی طرفی
دیگه مرکز دلایل فکر کنم. چیز حکم وقتی که تخللت الخمر، یعنی شراب خودش سرکشا به نفسها، خودش سرکشا، کسی او را چیزی دو نپرتا. یک جای ماندی اموجه شراب است، یک دفعه یک ذره وقت سرش تیر میشه میگه که سرکش شده خودش، یعنی دوی چیزا ننداختی، نه نمک انداختی، نه پیاز انداختی، نه از آفتاب ایسو کردی، ایسو کار دست نزدی، تو دست نزدی آمدی که سرکش شده. یکم دفعه میشه که تو تغییرات بیاد. میگه این تخلط به نفسها بدون فعل آدمین فإنها تطهر، اگر خودش سرکش شود به ذاتش بدون کار انسان که فإنها تطهر، می پاک است. میگه این چیزی از پاک است. پاک است یعنی میشه که انسان از استفاده کنه، نان بگیره و یا در غذا پرته، یا مو قطق میگن نان چکه کنه و نخورده برا و از سرکه میتو استفاده. قال النووی میگه و اجمعوا، اتفاق کرده علماء علی انها، اجماع یعنی اتفاق ائمه مجتهدین، علی انها به اینکه شراب اذا انقلبت به نفسها خلا، که به ذاتش خودش سرکش و طهارت پاک میشه، زیرا اون عینش از بین رفت، تغییر خورد. وقد حكي عن سحنون انها لا تطهر. صرف میگه یک عالم سحنون، یکی از علمای مالکی سی میگه که پاک نمیشه. فان صحنوا فهو محجوج باجماع. اگر یک گپ صحیح باشه ازی میگه ای استدلال میشه علیه ازی به اجماع، یعنی اتفاق دیگه علما، یک گپ ازی اعتبار نداره. ما الحكم اذا تخلل بفعل آدمی؟ حالا سوالی که اگر سرکش به فعل آدمی حکم چیست؟ مثلا میگه لو تخلل بیان اضافه الى انسان شن، مثل سرکش انسان دو یک چیز اضافه کنه، نمک بر تا یک چیز، او نقلها من الشمس الى الظل، یا از آفتاب به سایه بیاره، یا برعکس از سایه به آفتاب بیاره، با سرکش ها. صحیح من اقوال علماء انه لا يجوز. صحیح میگه اقوال علماء است که جایز نیست، ولا تطهر، پاک نمیشه. یعنی اگر که در اختلاف بعضی میگه که میشه، میگه صحیح است که نمیشه. هذا مذهب جمهور العلماء، یعنی اکثریت علما ائمه مجتهدین اینا میگن. دلیلشون حدیث باب است که پیامبر صلی الله علیه و گفت که شراب، کسی که شراب خل جور میکنه چطور؟ سوال کرد نه و صحابی ابو طلحه سوال کرد، پیامبر صلی الله علیه و گفت لا، اگر شما را شراب سرکه جور کنید جایز نیست که از استفاده کنید. و وجه دلالت است که انه لو کان هناك طریق للانتفاع، اگر کدام رای بر نفع می بود لتطهیر الخمر، به پاک کردن شراب، لارشد الی النبی صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی دوره ارشاد میکرد، حفظا للاموال، تا که مال حفاظت شد. واقعا دلیل قوی است، زیرا پیامبر صلی اونجا اجازه نداده. و ایضا کما فی روایت الاخرى، دیگه در روایت دیگه خواندیم، کانت لایتام، یتیم بود، یعنی یتیم چقدر ضرورت داره به مال، نه؟ والایتام اولا بحفظ اموالهم، یتیما که بسیار سزاوار است که مالشان حفاظت شود. فلو کان تخلیلها جایزا، اگر سرکه کردن این شرابات جایز می بود، و او را خواندیم که در میراث برشان مانده بود، لارشد الی النبی، رسول الله اونا را ارشاد میکرد و هدایتشان میداد که برین سرکه کنین و بفروشین پیسش استفاده. و كذلك قول احرقها، دیگه هم قسم پیامبر بر از او چی گفت؟ بریزانش، بسپار تو. دلیل علی انه لا یجوز تخلیلها، این دلیل است که سرکه کردنش جایز نیست، زیرا پیامبر امر کرد لانه یجب اراقتها، زیرا واجب است ریختاندنش، ولا یجوز اقتناؤها، ذخیره کردنش جایز نیست. خب این خود گپ خلاص شد. پس راجع امی شد که اگر خودش سرکه میشه جایز است که استفاده شه و فروخته شه هر چی شه. و اما اگر شراب به فعل انسان سرکه میشه جایز نیست، و اینجا دلایل قوی بود. ما حکم شرب الخل، چیز حکم نوشیدن سرکه؟ حالا یک سوال پیدا میشه که سرکه را بنوشیم نه؟ میگه حلال، نه دی اتفاق است. دلیل جابر بن عبدالله رضی الله عنهما میگه ان النبی صلی الله علیه وسلم سأل اهل الادم فقال ما عندنا الا خل فدعا به فجعل یاکل به و یقول نعم الادم والخل، نعم الادم والخل. میگه رسول الله صلی الله علیه وسلم از اهل خود سوال کرد. ادم یعنی می قطخ و نان خورش، میگه که نان چکه میکنی. سابق که بود و چیز نبود مثل ما شما رو گوشت بیارو دی بیارو او بیارو نه، چند قسم قورمه جور کو، این تو نبود. گفت همین نان خورش دارین قطخ که نان بزنیم میدو. باز سابق مثلا در زیتون میزدن یا نمی روغنا یا عادی کم کم یا در سرکه می. فقالو گفتن ما این دنای چیز نیست که در خانه پیامبر چیز نبود الا خل، مگر سرکه، و سرکه خودش هم ترش است. فدعا به، میگه پیامبر طلب کرد بیارین هم سرکه را بیارین. فجعل یاکل، شروع شد که میخورد از امو، یعنی نان دو میزد
و باز استفاده میکرد و یقول میگفت که نعم الادم و الخل، بهترین قطع یا شوروا امو سرکه است که نان دو بزنی. نعم الادم و بهترین قطع یا نان خورش که نان دو میزنی یه سرکه است. ادم جمع ادم و ما یکلو بالخبز، اما چیزی که با نان خورده میشه، نان یا نان ریزه کنی یا متو چکه کنی. قال النووي رحمه الله در شرح حدیث مسلم میگه فی الحدیث فضیلت الخل، میگه این حدیث فضیلت، یه حدیث در امام مسلم نقل کرده فضیلت سرکه است، سرکه و انه یسمى ادم، دیگه پیامبر ادم گفت، ادم یعنی امو نانخورش یا قطع، و انه فاضل جید، دیگه بسیار چیز خوب و جید است. خب باز فرق میکنه کسی مریضی باشه مثلا معده و گپا و فرق صحتمند باشه خوب است، بسیار فایده ها نگاه طبی هم داره که ما چون میگه انسان جوان نگاه میکنه، مویش سیاه نگاه میکنه و چی میکنه و چی میکنه. یک نفر سابق مرا میگفت که یک آدم بود عمرش بسیار زیاد شد، 45، موی سیاه بود، ریش سیاه بود. گفتم چی میکنی؟ گفت من سرکه استفاده میکنم و سرکه که از انسان جوان نگاه میکنه، انسان قوی نگاه میکنه، انسان چی میکنه دیگه والله علم دیگه گپاره میگفت. و فایدهش حالا میشه که از اینترنت چی کنین که سرکه چقدر فایده داره، ولی سرکه های مختلف هست، سرکه انگور هست، سرکه سیب هست، سرکه ها استفاده میشه. وقال النووي وجاء في الموسوعة الفقهية، موسوعة الفقهية جلد 19 صفحة 262 لا خلاف بين الفقهاء، خلاف نہیں در بین فقهای امام مجتهدین فی جواز اکل و شرب الخل، در جواز نوشیدن سرکه و خوردن بانات، هیچ در جایز بودنش اختلاف نہیں، جایزه. سواء اکان من العنب، برابر از انگور باشه، ام غیری، یا سیب باشه، زردالو باشه، هر چی که باشه. کما انه لا خلاف فی جواز اکل خل الخمر این التي تخل، مثل که می خلاف نه در جایز بودن خوردن سرکه شرابی که خودش سرکه شود بذاتش، دیام اختلاف نیست. لن تحول الى خل، خودش با سرکه بیاد بنفسه بدون علاج، یعنی علاج نکنی، خودت دودست نزنی. لقول صلی الله علیه و سلم نعم الادم و الخل، و پیامبر در حدیث صحیح مسلم چی گفت؟ بهترین نان خورش یا بهترین شوروا که دو نان بخوری الخل و سرکه است، یعنی پیامبر میره صفت کرده. خب پس ما شما در اینجا فهمیدیم که شراب چطور از ذاتش چطور خودش حرام بود و استفاده اختلاف علما را بیان کردیم. باقی سرکه شود چطور، خود سرکه چه گپ است، این موضوعات فهمیدیم.